به خواب رفتمت از بسته های خالی قرص، به دوست داشتنم بین دوستش داری. به خواب رفتمت از گریه های تکراری، تماس های کسی ناشناس از خط به استخوان سرم زیر حرکت مته، که می شود به رگ و پوست از تو تیر کشید، که می شود به تو چسبید و بعد جیر کشید، که می شود وسط وان دچار فلسفه شد که زیر آب فرو رفت. واقعا خفه شد که مثل من ته آهنگ راک گریه کنی، جلوی پاش بیفتی به خاک گریه کنی، که می شود چمدانت شد و مسافر شد. میان دست تو سیگار بود و شاعر شد، که می شود وسط سینه ات مواد کشید، که بعد زیر پتو رفت و بعد داد کشید. به چشمهای من بیقرار تکیه زد و به این توهم دیوانه وار تکیه زد، و که دیر باشم و از چشمهات زود شود که مته بر وسط مغز من عمود شود، که هی کشیده شوم در کشاکشت بکشم، که هرچه بود و نخواهد نبود دود شود. قرار بود همین شب قرارمان باشد، که روز خوب تو در انتظارمان باشد. قرار شد که از این مستطیل در بروی، قرار شد به سفرهای دورتر بروی. قرار شد دل من مهر روی نامه شود، که در توهم این دودها ادامه شود. که نیست باشم و از آرزوت هست شوم، عرق بریزم و از تو نخورده مست شوم. که به سلامتی یک شکوفه زیر تگرگ، که به سلامتی گوسفند قبل از مرگ، که به سلامتی جام بعدی و گیجی، که به سلامتی مرگ‌های تدریجی، که به سلامتی خواب‌های نیمه تمام، که به سلامتی من، که به سلامتی من که واقعا تنهام، که به سلامتی سالهای دربدری، که به سلامتی تو که راهی سفری. صدای گریه من پشت سالها غم بود، صدای مته می آمد که توی مغزم بود. صدای عطر تو، صدای عطر تو که توی خانه ات هستی، صدای گریه من در میان بدمستی، صدای گریه من توی خنده سلاخ، صدای پرت شدن از سه‌شنبه سوراخ، صدای جر خوردن روی خاطراتی که ادامه دادن قلبم به ارتباطی که به ارتباط تو با یک خدای تک نفره، به دستگیری تو با مواد منفجره، به ارتباط تو با سوسکای در تختم، که حس کنی چقدر مثل قبل بدبختم، که ترس دارم از این جن داخل کمدم، جنون گرفته ام و مشت میزنم به خودم، دلم گرفته و میخواهمت چه کار کنم، که از خودم که
تا کجا فرار کنم؟ غریبگی تنم در اتاق خوابی که به نیمه شب SMS های بی جوابی که به عشق توی توهم، به دود و شک تویی، به یک ترانه غمگین مشترک که تویی، به حس تیره پشتت، به لغزش ناخن، به فالهای بد و خوب پشت یک تلفن. فرار می کنم از تو به تو، به درد شدن، به گریه های نکرده، به حس مرد شدن. فرار می کنم از این سه‌شنبه مسموم، فرار می کنم از یک جواب نامعلوم، سؤال کردن من از دلیل هایی که، فرار می کنم از مستطیل هایی که، فرار کردن از این 4 دیواری به یک جهان غم انگیز تر بی بیداری. دو چشم باز به یک سقف خالی از همه چیز، فقط نگاه کن و هیچی نپرس عزیز. به خواب رفتنم از حسرت هماغوشیه که بهترین هدیه وقت فراموشیت.